آقا درود بر شما. اومدیم با یک آرت بوک دیلاکس. حالا چرا میگم دیلاکس بهتون میگم، رو تصویر بهتون نشون میدم. این ویدیو اسپانسری تبلیغاتی نمیدونم چی بگم، یعنی اگه به من بود این ویدیوهای اخیری که گذاشتم مثلا دیدید چجوری میذارم ژورنال آرتوموگا میذارم، دلاغک آنباکس مانگا گذاشته بودم دلاغک، و توی اون آنباکس مانگا هم که همون چند سال پیش دادم و اونم از ارغوان تهیه کردم، تو اونم فکر کنم اسمی نبردم، نگفتم که از ارغوان تهیه کردم، ولی these videos are sponsored by ارغوان، فریکلی مد، فریکلی بد. این یه نکته جالبی که داره، شما نسخه اورجینال پیدا نمی‌کنید. من کل ایران گشتم پیدا نکردم، یا پیدا می‌کردم مثلا قیمت وحشتناک گرون بود، یا اینطوری بود که من رفیق محروم خواست اینو تهیه کنه، بعد اینطوری بود که آقا ما اینو چیکار کنیم، من اینو می‌خوام یه جای دیگه بخرم، انقدر گمرک و اینا می‌خوره که خیلی گرون میشه، یعنی تا 10-20 میلیون هم بیفته، 10 میلیون یا 20 میلیون این اورجینالش اونقدر برای من زیاد میفته. پس اگر پایین اون قیمت بود اوکیه، که خب اینو شما فکر کنم نهایت دیگه مثلا با 1 تومن 2 تومن میتونید تهیه کنید، واسه اهورا یه مقدار بیشتر درآمد، به خاطر این بود که خب اصلا این تنظیم نشده بود، این جلد تنظیم نشده بود، این چیزای توش بعد تنظیم میشد، اصلا اسکنش نبود، اوکی یه چیز جدا، دو سه بار چاپ شد بعد مثلا درست در نیامده بود، ولی الان تو حالت پرفکت خودش قرار داره و میگم مثلا چاپ شد رسید دست آقا اینطوری که نمیخوام بد چاپ شده، یعنی نمیخوام بعد تنظیم شده، یه بار دیگه تنظیم میکنم، خودم پررنگ‌ترش میکنم، یه سری رو خودم نقاشی میکنم، چاپ میکنم. اگر جایی رو پیدا نمی‌کنید که آرت بوک، حالا اهورا اینو ببینه با مشم تو صورتم که دستش نمیرسه چون ترکیه است، اینو من دارم میفرستم ترکیه، یک نفر تو خارج از کشور نتونسته که آرت بوک تهیه کنه، من براش تهیه کردم. این پشتش هم کیوارش رو اسکن کنید که الان نمیتونید بکنید، قطعا اونقدر واسهتون زوم نمی‌کنم یا خودم زوری اسکن میتونم بکنم، میتونید هر پیامی که خودتون دلتون میخواد بذارید، یعنی چون دیگه کاستومه دیگه، یعنی در نظر بگیرید که کاستومه. فقط یه پیشنهاد از الان بهتون بدم، این شکل کیو رو نذارید، ما اینو گذاشتیم به خاطر اینکه معلوم نمیشه، یعنی مثلا دقیقاً مشابه اورجینال ولی اسکنش کنیم اون پیام رو میبینی حالت ایستر ایگ، ولی خب چیزه اصلا خیلی سخت اسکن میشه، همون کیار کد معمولیتون بذارید بره. حالا شما که میدونید اورجینال نیست، حالا اون یه تیکم حالا پارتنرتون، حالا به هر کی که میخواید برید بفهمه نفهمه فرق نمیکنه، کیفیت اوکیه. اون چیز دیلاکسش اینه که ما صفحه 206 به بعد یارویی که اسکن کرده مثلا فایل شما تو اینترنت پیدا نکردیم، با اهورا داشتیم صحبت می‌کردیم، بیسیک داشتیم جلسه می‌ذاشتیم، آقا ما اینو چیکار کنیم، فایلشو بخریم، مثلا فایل دیجیتالیشو بخریم، خب که دیگه اسکن و این مسائل بازی رو نداشته باشیم، تنظیمش کمتر سخت باشه و این حرفا، میتونیم که اونم گرون در میاد و اینا، ولش دیگه اواسط تنظیم بود که اصلا من یهو اینی در دادم اگه اشتباه نکنم که خب یه فایلشو بخریم بعد جوری که ولش کنیم، ارغوان داره تنظیم میکنه و از اون طرف در هر صورت بذار مثلا صفحه 206 به بعد چیز داره، دیالوگای تو انیمه و این چیزاست، هیچ چیز خاصی نداره، فقط متنه به کار اون آدمی که باید میاد ها، ولی به مخاطبش فکر نمی کنم یا حتی اون آرتیستی که صرفا برای آرت داره میره سراغ این و نقاشی. برای همین آخرش من چیز گذاشتم، لیاوت دیزاینر رو گذاشتم که لیاوت دیزاینر این مدلیه که شما باید یک کتاب دیگه بخرید، لیاوت دیزاینز آف استودیو، اون کتابی که من میگم همه لیاوت دیزایناشونو داره، یعنی هر اثری که این استودیو داره همه رو داره، یه بخشش مثل حال مومیکسله، اون بخش من کامل برداشتم آوردم توی این، یا سه چیزا رو توش خودم جابجا کردم، خیلی چیزا رو ارغوان اوکی کرده و فکر کنم توی یه ویدیو دیگه گفتم، من اینجا هم میگم، من شخص ارغوان رو دارم معرفی میکنم، برند فریکلی مد فریکلی بد فردا عوض شد، خودم پاش بودم داشتم بهتون جواب میدادم، ممکنه این کیفیت رو نگیرید، به خاطر اینکه اگه من خودم اونجا کار کنم نمیدونم من باید به کی پیام بدم، آشنام توی چاپخونه کیه، یه سری اصلا نمیدونم چی باید چاپ کنم، خب با چه جنسی بزنم بهتره، با چه جنسی نزنم بهتره، ارغوان همینا رو میدونه و این باعث میشه که کوالیتی رو به شما ارائه بده که هر کسی نمیتونه. اوکی میدونم که این جوک تکراریه و تو یکی ویدیو هم گفتم، ولی میشه اسلحه رو یه ذره آرومتر، کمرم سوراخ شد، میخوای تیر بزنی دیگه با اسلحه خمتونی نمیخوای منو بکشی که. مرسی. آره حتما از ارغوان تهیه کنید، اینکه برید بگید از طرف من بودید نمیدونم فرقی بکنه یا نه، احتمالاً بتونید تخفیف بگیرید ولی فکر نمی‌کنم در نهایت فایده داشته باشه دیگه، میتونید چیکار کنم
چه غلطی بکنم، بودجه نداریم دیگه. ولی میگم احتمالاً یه چوسه تخفیف رو بتونید بگیرید، ولی در نهایت گرونه. شما الان فکر کنم مانگا 90 تومن 150 تومنه که بازم میگم نمیدونم دیگه، فکر کنم دوره 90 تومن تمام شده. ممکنه شما از ارغوان یک جلد مانگا رو بگیرید چقدر؟ حداقل 260 تا 600 هزار تومن، اونها واسه اورجینال نه. ولی به جاش مثلا خب اون پولی که میدی مانگا میرسه دست اینجوری وای مرسی، من همینو میخواستم. من یکی از مهمترین جلدای برزرکی که میخواستم برای خودم بگیرم و خیلی واسم عزیزه، فکر کنم جلد 31 بود اگه اشتباه نکنم، بیشترین تعداد 2 صفحه‌ای رو داره، یعنی 16 تا 40 تا، خب رقما رو کلا دارم اشتباه میگم، ولی یه رقم خیلی بزرگی مثلا 2 صفحه‌ای داره، یعنی میزنی صفحه ولی 2 صفحه‌ای، آرت 2 صفحه‌ای 2 صفحه‌ای. اینو میدونستم من از هیچ جا نمیتونم بگیرم، یعنی از هر کی بگیرم قرار نیست درست تنظیم کرده باشه. و گس وات از ارغوان گرفتم، طول کشید. این همون مانگاییه که من قرار بود چیز کنم، یه ویدیو درست کنم. مانگا از کجا بخریم تو ایران؟ شاپا رو متا اسم برام نشون بدم، اینو از اینجا خریدم، اینو از اینجا خریدم، اینو از فیکا بوک گرفتم، اینو از فلان پیج اینستا گرفتم، اینو از تلگرام گرفتم و چقدر لفت دادن، چقدر مثلا کیفیت بده. ارغوان رکورد همشون رو زد، یعنی سر این مانگا 1 سال طول کشید. البته چاپ شده بود اما تو دستش مونده بود و من خودم می‌خواستم برام ببینمش، مثلا خودم دستش بگیرم اینا. و از اون طرف اون اولش اصلا به مشکل خورد سر قضیه مهسا امینی، به اون تایم خورد اگه اشتباه نکنم، فکر کنم نمیدونم به فیلترینگ خورد، به مهسا امینی خورد، چی خورد، کلا اصلا چاپونا چاپ نمی‌کردن، این نمیتونست چاپ کنه. اینجوری من تنظیم کردم چجوری چاپ کنم و تنظیمش هم خیلی طول کشید، به خاطر اینکه خب اینطوری بود که آقا این خیلی رو صفحه‌ای داره، یعنی من اینو باید درست تنظیم کنم، درست تنظیم نکنم یه صفحه‌اش بچه دیگه تو تجربه اکسپریانس سولز لایکیت خراب میشه. دستش درد نکنه، تک تک صفحه‌هاشو درست سر آورد. سر حالا اون یه بحث دیگه است، ولی اونو دارم مثال میزنم که بگم طول کشید. از نظر طول کشیدنه خب رکورد همه رو زده، 1 سال طول کشید من اون مانگا به دستم برسه، میگم به بهونه‌های مختلف و یه مدتی هم دستش بود، ولی رسید به دستم اینطوری بودم که تمام مانگایی که اینجا دارم احمقم پولشون رو دادم. چرا این کارو کردم؟ خب پارس 4 تا 100 تومن یا 4 تا 150 تومن در نظر بگیر واسه مانگا، یه دونه مانگا دیگه میگرفتی کیفیت خوبش رو میگرفتی. به خاطر اینکه یک سری جاها بعضی مانگایی که گرفتم برای من حالت دکوری داره که فقط اونجا باشه تو شلف، من اینطوری باشم که فلان مانگا جلد فلانی که دوست دارم، هر از گاهی اون 2 3 صفحه یا اون چپتری که دوست دارم میخونم و مگر پیک خب به سلامت خداحافظ. مثلا یه چیزی مثل برزرک، ولی اینطوری هم که من اینو هر از گاهی میخوام دوباره هی رو مانگاش مثلا اون یه جلدو اصلا کامل بخونم، بشینم نگاه کنم اینجا کنم که what a fucking beautiful creature. Oh the shit. اگر رفتی تو چنلشون و دیدید یکی نوشته وای سیسیا بیاید این مانگا رو بخرید، معرفی فلان زهرمار و نوشته زیرش پاروسا و منم چیز دیگه ارغوانیه که کمرم هر چیز چاپ کردنی I am the one who knocks I don't fucking know. البته نمیدونم این دارن یا ندارن، ولی خب جدیدن مثل اینکه فیگورم پرینت میکنن، فیگور ماریو جوکر I don't fucking know، لوگو ایسوس از اینا، اینم خدا ارغوان بهم هدیه داده، همجوری داده. God, that's so fucking gay, bro. Like, I don't know, bro. Like, هر چیز چاپ کردنی جدیدنم اگه بتونم میخوام یه دونه چیز ازش تهیه کنم، متفق کنم پولش یه مقدار زیاد شه به واسطه اینکه اون جنسی که میخوام بزنم یا اون حسی که میخوام بهم بده. من اینکه ساده بزنم، مثلا میگم یه پارچه ساده روش نقشه یه الدن رینگ رو میخوام چاپ کنم، او مای گاد، هایپ الکی برای تبلیغ چیز نباید میگفتم. من دوست دارم، من چیزای کاستومایز این شکلی دوست دارم، خیلی دوست دارم که اون نیمچه انباری که دارم، اتاقی که دارم، هر چی که هست پرسونالایز بشه. من خیلی از این قضیه لذت میبرم و حالا جالبش اینه که جا ندارم، به خاطر این همین نصف مانگا اون بالاست. ولی مثلا اینجا عینا دارم، اینم از ارغوان گرفتم، اینا رو ارغوان چاپ میکنه تو هر سایزی که خودتون بخواید فکر کنم چاپ میشه و من به خاطر اینکه فنبوی خیلی دوست دارم برای همین اینو چاپ کردم. عاشق فنبویم. اگه فنبویید پی وی من یه تخفیف خیلی ویژه بهتون میدم. برچسب استیکر گیت گود. فاکی من پیسیمو نگاه کنم اولین چیزی که هر روز میبینم اینه که گیت گود. Do you feel me؟ معلوم اصلا همین چیز دیگه نمیمونه و میگم حالا جدا از شوخی و مسخره بازی که تو هر ویدیو دارم در میارم و یه بخشش به خاطر کانتنت، به خاطر اینکه درست کردن این ویدیو کلا واسه من یه جوریه سخته، یعنی اسپانسر بگیرم نمیدونم واقعا چجوری هندلش کنم و شاید همین یک جمله مثبت و تعریفی باشه از شکلی که ارغوان مثلا
به من سرویس داده. یه ذره بد در اومد جمله، ولی خب حالا به خاطر اینکه این اجازه رو میتونم به خودم بدم که ویدیو درست کنم و هر چند دقیقه که هست بیام محصولشون رو نشون بدم و بگم آقا از اینجا تهیه کنید پشیمون نمیشید. ببینید اینو میبینید، خب این دارم میگم فوق العاده است دیگه. اوکی اجازه بدید این رو یه جا به عنوان اورجینال میفروخت 2,600,000 تومان. من برای این 2,600,000 تومان پول ندادم، 260,000 تومان پول دادم. ولی الان که نگاه میکنم و کنار هم قرارشون میدم، حتی انقدر زحمت داده نشده تنظیم بشه. مثلا من این الان برای خودمه، من این خودم دارم، من برای خودم مشکلی ندارم. اینا با صدرا خریدیم، نصف پولشو قرار بود من بدم، نصف پولشو صدرا که ازم نگرفت آخر و مونده دست من. و من اینو مثلا اینطوری هم که اوکی و من دوست دارم اینو، یعنی من با همینم اوکی ام. منتها به بودجه خودم نگاه میکنم، اینا آقا من بیشتر از 300 تومن پول ندارم، خب نمیتونم انتظار چیز خوب داشته باشم، پس با همین اوکی ام. من میخوام حداقل اینو داشته باشم، حداقل آره میشه همینو دیجیتالیشو خوند. قطعا اسکنش بوده که ما تونستیم اینو در بیاریم و یه سری جمع اون اسکن بعد فیکس میشده یا مشکل داشته یا هر چیزی. ولی مثلا من اینطوری هم که من کتاب خیلی حال میکنم، من خیلی دوست دارم کتاب دستم باشه و حتی در تعجبم چقدر ویدیو راجع به کتاب چنلم کم هست. من یک سری چیزایی به خصوص خیلی دوست دارم، یعنی اصلا اینطوری هم که آقا من اینو اصلا خوندم، دوست دارم دیجیتالیشو حاضر نیستم دوباره بخوام، دوست دارم کتابشو داشته باشم. اینو که میبینم اینجوری هم که منم دوست دارم اون پوله رو بذارم، 1,000,000 2,000,000 هر چقدر میام. قیمت دقیقش دستم سوال بپرسید، به خود ارقام پیام بدید الان چقدر در میاد واسه اهورا. یعنی این ورژن از هر چیزی که شما می‌خرید گرونتر در اومد. بازم میگم بخاطر مسخره بازیایی که داشت و تنظیم و چه بدونم این حرفا، باید بفرستم ترکیه و آره میتونید از بیرونی هم چیزی تهیه کنید اگه شما هم مثل من چه بدونم اونقدر وضعتون فاکتاپه که میگی اوکی مثلا هنوز 300 تومن رو میتونم خرج کنم هر چقدر وضعم داغونه، نگه داشتنش فرقی با حالم نمیکنه. مثلا میخوام یه بخرم، میرم چی میخرم؟ آرت اف هالمومین کسل میخرم، میرم بدونم آرت اف گوستاف سوشیما به جای اینکه اینجوری آرت اف گوستاف سوشیما مثلا این شکلی باز میشه، به جای اینکه اونو تو اندازه اصلی بگیرم باز همین اندازه میگیرم و حال میکنم دیگه. حالا مثلا فعلا شاید حتی یه حس خاصی داره که به شکل آزاردهنده‌ای میگم که نمیدونم کسخالم مازوخیسم. من محصولات مختلفو دیدم. یه موقعی هست یه نفر فقط پراید سوار شده بعد داره راجع به لامبورگینی با شما صحبت میکنه، یا اینکه داره راجع به این صحبت میکنه که چرا پرایدش بهتره وقتی که هیچ ماشین دیگه یا سوار نشد. من همون پراید رو دیدم، هم فرغونه رو دیدم. اصلا من از یک سری جلد به خصوص مانگا که دارم چند تا دارم، از چند جای مختلف تهیه کرده بودم به خاطر اینکه می‌خواستم این بودجه و پولو بذارم و خیلی جدی مقایسه کنم، تیر لیست یا رنک بندی درست کنم از اینکه اوکی کی مثلا کدوم فروشگاه سرویس بهتری داره میده، کدوم فروشگاه محصول بهتری داره میده ولی سرویس بدی داره، کدوم فروشگاه مثلا اینجوری بدقول فلان بیساره. الان مثلا میگم الان که شما این ویدیو رو دارید میبینید من صبر نکردم حالا این ویدیو رو درست کنم، چون اینو باید بدم بره. این یکی، این دوتا، یکی دیگه هم سفارش دادم 3 ماه 2 ماه طرف نرسونه به دست من، هی میندازه عقب. اون قراره چیز باشه که اون قراره باز مثلا طرح اورجینال باشه، یعنی از این بزرگتر باشه مثل این باشه. مثلا خواستم اونم با کنار این مقایسه کنم ولی خب ندارم اصلا نرسیده. و 3 تا آرت بوک از یه چیز، حالا یکیش برای من نیست ولی خب و میگم خیلی هدف جدی من سر مقایسه اینجور چیزا داشتم، بخاطر اینکه خودم دوست دارم، هم ارزش خاصی دارن، هم به نظرم یه نفر نه تنها به اون اثر باید توجه کنه، باید سراغ یک سری چیزای دیگه مربوط به اون اثر هم بره. خب یکی از اون چیزا چی بهتر از آرت بوک و اینکه مثلا بره آرت بوک هالمومین کسل یا یه اثری که دوست داره بگیره و ازش لذت ببره، چه به عنوان یه چیزی که نسبت بهش پشنته، چه همینطوری میخواد بیشتر چیزی یاد بگیره و متوجه بشه. یعنی به نسبت اینکه شما چه شکلی اپروچ میکنید نسبت به این چیز، در هر صورت اون چیزی که میخواید رو میتونید بگیرید. هم الان که فکر میکنم نسبت به این حرفا که زدم احتمالاً یه سری ویدیو راجع به آرت بوک ها، کتاب، کمیک، مانگا بیشتر درست کنم، بعد تلاشمو بکنم. منتها یه مقدار خودم حالا کم تجربه‌ام و به خاطر شکلی که دوست دارم اون محتوا رو مصرف کنم و پولی که ندارم، یهو میبینم مثلا تو 4 ماه یه 300 تومن میتونم خرج کنم.
من همون آره کمتر محتوا مصرف کردم. با سر مانگا حالا مثلا نتونستم تحمل کنم همچین چیزی. مثلا سر مانگا اینطوری بودم که ولش کن، دیجیتالی میخونم میره، من نمیتونم 40 تا جلد مثلا بخرم. انقدری که من مانگا خوندم اون سری حساب کردم 1 میلیارد 2 میلیارد تومان در میاد. اینجوری بودم که همچین پولی داشتم که ادیتور همه زندگیم ویکس بود. چجوری به من یه نفر میاد میگه آره برید مانگا اورجینال بخونید، اورجینال بخرید؟ برو بابا. مانگا کمیک حالا باز کنار اومدم، ولی یه سری کتابا رو معمولا سعی می‌کنم تهیه کنم. مثلا یه آرت بوک هست که آتششو دارم میخوام بخونم، دیجیتالش هست، فایلش جلومه، یعنی خودم نگه داشتم بدم بگم آقا اگه فایلشو نداری بیا اینو تنظیم کن چاپ کن برای من. نخوندم. من اینطوری هم که دوست دارم. ببینید یه کرمی هست که نمیدونم خیلی تفریح، اصلا ویدیو رفت توی حالت دیگه، حس میکنم در رابطه با خودم کردم، همه چی رو باید در رابطه با خودم کنم. من بدبختم، من هابیام خیلی گرونه. fuck this shit. و دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردین و این حرفا. بازم میگم برقوان بازم در هر صورت خودتون تاکید داشته باشید. من یه چیز با کیفیت میخوام. من میخوام جلدش این باشه، من میخوام کاغذش اینجوری باشه. من میدونم کاغذ اصلیش اونجوریه و کاغذ اصلیش به واسطه ریویوهایی که دیدم کیفیت نداره. من میخوام توی کاغذ با کیفیت بزنی، هزینه‌اش هر چقدر که میشه بشه. دمتون گرم و شب و روز خوش.